مزارع موضوع. به خیلی خوشگله. موقع خداحافظی با اونور به همون گفت که سر راتون یه جایی هست به اسم جنت جهنم به قول خودشون، یا همون بهشت و جهنم خودمون. ما الان 18 کیلومتر فاصله داریم تا اونجا، بریم ببینیم چه جور جاییه. رسیدیم شهر آکدنیز و یه شهر کوچولوی اینجا، کیسکلیسی یا همون قلعه دختره. خب خیلی جالبه که تو آبم بنا شده، یعنی حتما اونجاها یه زمانی خشکی بوده. از کجا بریم؟ اونجا انگار بسته بود. کمان. آها اینجا هم زده کیسکلیسی خوش گلدنیز. آره یه قایق هم داره که ظاهرا مسافر رو میبرن تو قلعه، ولی ما چون هلیشات داریم نیاز نداریم. اوکی. کیسکلیسی یا قلعه دختر در یک جزیره کوچک نزدیک به شهر آکدنیز ساخته شده. این قلعه در جزیره‌ای به مساحت 15,000 متر مربع واقع در دریای مدیترانه و در فاصله 300 متری از ساحل واقع شده و بیشتر جزیره رو پوشش داده. در قصه ها و افسانه های این شهر گفته میشه که پادشاه اونجا صاحب فرزند نمی شده و بعد کلی دعا صاحب یک دختر میشه. وقتی دختر بزرگ میشه پیشگویی اونو میبینه و میگه این دختر توسط نیش مار میمیره. پادشاه برای محفوظ کردن دخترش از بلا این قلعه رو روبروی قلعه خودش میسازه و دختر به همراه خدمتکارانش در اونجا زندگی میکرده. روزی یک سبد انگور برای دختر به قصر میفرستن. ماری که داخل سبد پنهان بوده اونو میگزه و دختر میمیره.
نظر دنز ساول çok sağ ol. در کنار این ساحل نشسته بودیم و داشتیم قلعه رو تماشا می کردیم که یک خانم نسبتاً مسن به ما نزدیک شد و پرسید سگ کوچولی که کنار ما حرکت میکنه آیا سگ ماست یا نه. ما هم با اشاره گفتیم که نه سگ ما نیست، ولی چون هوا خیلی آفتابیه میتونید بیاید و کنار ما بشینید. بعد از یه مدت کوتاهی متوجه شدیم که اون یه خونه‌ای داره برای تابستون در این شهر که میاد و مدتی رو اینجا میبونه و در نهایت با یک محبت خیلی خیلی زیاد به من یک دستبند آبی فیروزه‌ای هدیه داد و ما واقعا احساساتی شدیم، چون که هیچ انتظار اینو نداشتیم که از این خانم هدیه دریافت کنیم. با هم عکس گرفتیم و بدون اینکه نشونه ای از هم داشته باشیم از همدیگه خداحافظی کردیم و شاید این تجربه های کوچیک تا همیشه گوشه قلب آدم بمونه. مرسی که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. یادتون باشه لایک و کامنت های شما باعث میشه ویدیوهای ما بیشتر دیده بشن. اگر مایل هستید میتونید با پرداخت مبلغ دلخواهتون از طریق لینک زرین پال در داخل ایران و یا لینک پرداخت کریپتو در خارج از ایران از ما حمایت کنید. ممنونیم از همه شما. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.